فریاد ای چیاب ز تو نامدار رفت، فرمانده بزرگ و شهی تاجدار رفت. از این جهان فتنه ناپایدار رفت، صاحب سنان ز معرکه و کارزار رفت. سرلشکر و امیر چیاب و تخار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. تابید و قد کشید ز دامان روزگار، نام و نشان گرفت به نیروی اقتدار. رزم آورید و صد شب خون کرد بی شمار، زیر لوای سبز جهادی وطن شعار. با آرمان دین و وطن استوار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. صد جنگ و صد نبرد و هزاران شب و سحر، صد رخنه و هزار شکست و بس شرر. صد دام و صد کمین و ز صد دامگه گذر، زیری هزار راکت و هاوان سر به سر. حقا که با اراده و با کارزار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. مردی که با سلاح و قلم دیده باز کرد، مردی که با جهاد علم کرد و راز کرد. مردی که با رشادت آن روز در چیاب، دستی امید و مهر و رفاقت دراز کرد. مردی که صاحبی سخن و اقتدار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. نسل نخست جنگ و جهاد و ترانه ها، آزاد مرد سنگر و دشت و کرانه ها. فرمانده سلاح و سنان و نشانه ها، آوای راستین زمان و زمانه ها. جنرال با نشان و معارف شعار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود.